با این رسیپی بدون فر دوناتت پف کرده و پوک میشه. پس همین امروز پاشو درستش کن. با اکوکوک همراه باشید. داخل یک کاسه یک قاشق غذاخوری خمیر مایه، 2 قاشق غذاخوری شکر، 1 پیمانه سرخالی شیر ولرم بریزید و هم بزنید. یک قاشق چایخوری اسانس لیمو یا هر اسانس دلخواه دیگه اضافه و مخلوط کنید. 1 عدد تخم مرغ اضافه و یک دست کنید. 3 و 1/4 پیمانه آرد سفید، نصف قاشق چایخوری نمک اضافه و مخلوط کنید. با دست ورز بدید تا خمیر جمع شه. یک قاشق غذاخوری کره اضافه کنید و ورز بدید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. روشو با سلفون بپوشونید و 1 ساعت استراحت بدید تا حجمش 2 برابر بشه. سلفون رو جدا کنید. پف خمیر رو بگیرید. یک کم دیگه ورز بدید. روی سطح کار بذارید. با وردنه به شکل مستطیل بازش کنید. با پیتزا بور یا چاقو اول نصف کنید. بعد به شکل مستطیل کوچیک برش بزنید. خمیرها رو روی کاغذ روغنی بذارید. روش رو بپوشونید و 1 رو به استراحت بدید. با همون کاغذ داخل روغن داغ بندازید. حرارت کم باشه. برگردونید. کاغذ رو به راحتی ازش جدا کنید. دو طرفش که سرخ و طلایی شد از تابه خارج کنید و روی دستمال آشپزخونه بذارید تا روغن اضافیش گرفته بشه. همه رو به همین ترتیب درست کنید. وقتی خنک شد با کمک یه سیخ چوبی داخلش رو کمی سوراخ کنید. با قیف داخل سوراخ رو با شکلات ذوب شده یا نوتلا و یا شکلات صبحانه پر کنید.
روش پودر قند علک کنید. با شکلات هم به این صورت تزیینش کنید. با این روش دیگه خیالت از بافتش راحته. اینم از مغز شکلاتی و جذابش حرف نداره. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.